सल्लल्लाहु मोहम्मद वाले मोहम्मद वाजल फ़रजम सबील शहज़ादा अलैहिस्सलाम करबला की सरज़मीन मुक़द्दस पे। और इंशाअल्लाह ताला ये बांटेंगे मोमिनीन की तरफ से। दुआ गो कि जिन मोमिनीन मोमिनात ने हिस्सा मिलाया है, नजब में भी हमने सभी लगाई थी, यहाँ पे भी लगा रहे हैं। खुदा मंजूर मकबूल फरमाए, उनके रिज़्क़ रोज़ी में खैर और बरकत अता फरमाए। आले मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सदक़े में। سلام بر لبت شام سید الشهدا سلام بر لبت شام الشهدا زیارت شب آدین اشکرامی با زیارت شب آدین اشکرامی با که هست فاطمه مهمان شهدا که هست مهمان سید الشهدا چشم خیش کنید الناس و گریه کنید به چشم خیش کنید التماس و گریه کنید که هست فاطمه گریان سید الشهدا که هست فاطمه گریان الشهدا سلام خلق و سلام خدای عزوجل سلام خلق و سلام خدای عزوجل به زخم‌های فراوان سید الشهدا به زخم‌های فراوان سلام خلق و سلام خدای عزوجل سلام خلق و سلام خدای عزوجل به زخم‌های فراوان سید الشهدا به زخم‌های فراوان سید الشهدا ای بگی سوان پریشان فاطمه سوگند بگی سوان پریشان فاطمه سوگند که عالم است پریشان سید الشهدا که عالم است پریشان سید الشهدا سلام بر لب و دندان سید الشهدا سلام بر لب و دندان الشهدا بر مشام جان زدن یک قطره از عطر حسین بر مشام جان زدن یک قطره از عطر حسین انقدر از عود و گلاب و نافه عنبر گرفت انقدر از عود و گلاب و نافه عنبر گرفت بر مشامم میرسد لحظه بوی کربلا شامم میرسد لحظه بوی کربلا در دلم ترسم بماند آرزوی کربلا تشنه آب فرا ای اجل مهلت بده تا بگیرم در بغل قبر شهید کربلا ای که مرا خوانده ای راه نشانم بده روشنی از کربلا جاه و مکانم بده زن و مجمعتم ای که مرا خوانده ای راه نشانم بده روشنی از کربلا جاه و مکانم بده روشنی از کربلا سیدنا الغریب سيدنا المظلوم سيدنا العريان سيدنا العطشان يا أبا عبد الله حسين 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 بس که بر بدن زخم‌های کاری بود که زخم تازه اگر بود بی‌اثر می‌زد در ازدحام حرامی و نیزه‌های بلند شکاف زخم تنت باز و بازتر می‌گشت
میان حلقه نامحرمان خودم دیدم که شمر با سرت از قتلگاه برمی‌گردد. غروب بود و ربابت میان آتش و دود، هنوز بین مزاری بی پسر میگردد. آقا حسین آقا من از خدا فقط تو رو میخوام. به ناله های زینب هر جا صدا منو میشنوی، شب جمعه کربلای مرنا یاد کنیم همه رو. اسیران خاک از دنیا رفتن، اونایی که دوست داشتن الان با من تو گریه کنن، سینه بزنن، دم بگیرن، حسین حسین بگن، همشونو یاد کنیم، 3 مرتبه بلند بگو یا حسین یا حسین یا نگو که هیچ نداری ببین تو را نسألک اللهم ونذكر اسمك العظيم العظم اسم جل الأكرم إلهي بالحسين يا الله يا الله يا الله اللهم عجل فيك الفلاح إلهي آمين. إلهي آمين. سلامتی خودتون، خانواده‌هاتون، عاقبت رسانی خودتون، خانواده‌هاتون، هماهنگ صلوات بلند می‌کنید. اللهم صل على محمد وآل محمد سید الشهداء سلام بر لبت شام سید الشهداء سلام بر لبت شام الشهداء زیارت شب آدین اشکرامی با زیارت شب آدین اشکرامی با که هست فاطمه مهمان شهدا که هست مهمان سید الشهدا. چشم خیش کنی دل ناسا گریه کنی، به چشم خیش کنی دل تماسا گریه کنی که هست فاطمه گریان سید الشهدا که هست فاطمه گریان الشهدا. سلام خلق و سلام خدای عزوجل سلام خلق و سلام خدای عزوجل به زخم‌های فراوان سید الشهدا به زخم‌های فراوان شهدا. سلام خلق و سلام